خب دوستان، در رابطه با بازی کتیزن که برداشتش از دیروز باز شده، لیستینگش هم امروز توی صرافی ها انجام شده و قیمتش حدوداً معادل یه چیزی بین 90 سنت تا $1 مدام در حال نوسانه. 90 سنت، 94 سنت، 96 سنت. بریم ببینیم که چطور باید برداشتش کنیم. زمانی که وارد محیط بازی کتیزن میشین، روی این باکس صورتی رنگ ایردراپ کلیک میکنین. خب من چون لول گربم خیلی بالا نیست، همونطور که میبینین لول 14 و این هاست، خودم با این اکانتی که الان دارم براتون آموزش میذارم خیلی توی بازی فعال نبودم. بریم ببینیم که چطور باید برداشت بزنیم. خب الان من 2 تا کتی دارم. این پایین گزینه زرد رنگ کلیم آن چین رو کلیک میکنم و اینجا یه دونه ولت مال صرافی بیتگته که خب من نمیتونم ازش استفاده کنم چون که احتیاج به ثبت نام و احراز هویت داره صرافی بیتگت که از داخل ایران خیلی میسر نیست و بنابراین گزینه